باب بعدی دوستان عزیز باب عفت. عفت یعنی پاکی. عفت یعنی پاکی و بیشتر مورد نظر چیه؟ پاکی دامن انسان، پاکی فرج انسان، پاکی شرمگاه انسان، یعنی روابط نامشروع انسان نداشته باشه. و در درجه دوم پاکی شکمه. عفت چیه پس؟ عفت بطن، عفت یعنی انسان حرام نخورد، لقمه شبهناک نخورد، لقمه حرام نخورد، مال مردم را نخورد. این یک. و دیگر این که بله به ناموس مردم چشم بد نداشته باشد، نیت بد نداشته باشد، صحبت نکند، چت نکند، پیغام نفرستد. خب و با اونها خدای نخواسته رفت و آمد نداشته باشد، خدای نخواسته. مولای عالم، مولای ما، سید ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند: ما عبد الله بشیء افضل من عفت بطن و فرج. حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند که بهترین عبادت خدا، که از اون بهترین عبادت وجود ندارد. او چیه؟ این که آدم لقمه حلال بخورد و این که یعنی شکم آدم عفیف باشد، شکم آدم پاک باشد از لقمه حرام، مال مردم نخورد. و دیگر این چیه؟ و دیگر این که فرج انسان، شرمگاه انسان، هیچ وقت به حرام مبتلا نشود، به حرام مبتلا نشود. خب همیشه بله اگر زن بگیرد، اگر دختر شوهر کند، تا هیچ وقت چی نباشد به حرام مبتلا نشود. این بهترین عبادت خداست. سید عالم، مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند: ان افضل العبادة عفة البطن والفرج. بهترین عبادت، افضل تمام عبادت ها که از همه ثوابش بیشتره چیه؟ پاکی شکم و پاکی فرج، پاکی شکم و پاکی شرمگاه، حالت تناسلی. حالت تناسلی پاکیش چیه؟ یعنی روابط نامشروع نداشته باشد با مرد، با زن. درسته؟ همش حلال، همش حلال. سید عالم، مولای ما و شما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که سید عالمین حضرت امیر المؤمنین صلوات الله علیه می فرمودند: افضل العبادة العفاف. عفاف، پاکی، پاکدامنی. پاکدامنی این بهتری از همه عبادت ها بالاتر، از همه عبادت ها بالاتر چیه؟ پاکدامنی. چشم پاک. پاکدامنی چیه دیگه؟ شما به اون صحنه های نامشروع نگاه نکنید و بعد بله دامنتان را پاک نگه بدارید. یک کسی عرض کرد خدمت مولا حضرت امام محمد باقر علیه السلام: انی ضعیف العمل قلیل الصیام ولکنی ارجو ان لا آکله الا حلالا. عرض کرد مولای من آدمی هستم که زیاد عبادت نتوانستم بکنم، زیاد چنین نیستم که زیاد عمل زیاد داشته باشم، ندارم عمل زیاد. و اگر بگید که من روزه های مستحبی زیاد اینم نمیتونم، زیاد تلاوت قرآن نمیتونم بکنم، یادم ندارم، نمیشه. زیاد نماز بخوانم اینم نمیشه، اینم نمیتونم. این که بفرمایید که مثلا هفته 2-3 روز روزه بگی، اینم نمیشه، فقط ماه رمضان روزه میگیرم. اما من همیشه سعیم اینه که همیشه لقمه حلال بخورم، لقمه حرام نمیخورم. از راه حلال پول میارم، زن و بچه خو همه ما حلال میخوریم. فقط همین کار رو خوب بلدم. فرمود فقال مولای ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمود، یعنی خدا فرموده: ای الاجتهاد افضل من عفة بطن و فرج. فرمود که کدام عبادت شاقه، عبادت سخت، عبادت اجتهاد یعنی چی؟ عبادت سخت. و اجتهاد مجتهدین یک چیز دیگری، اون یک چیز ملعونی. کدام عبادت سخت، عبادت مشکل افضل است، بهتر است از اینکه انسان لقمه حلال بخوره و حالت تناسلیش را از حرام حفظ بکنه. از پاکدامنی و پاکخوری هیچ عبادتی بالاتر نیست. خب حالا که شما مثلا زیاد نمیتونی عبادت بکنی، خب این بهترین عبادت، پاکدامنی تو حفظ بکن. شما اگر دختری، اگر خانمی یا اگر مردی، پاکدامنی تو حفظ بکن و لقمه حلال همیشه سر سفره بیار.
مولای ما حضرت امام محمد با امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که سید العالمین خیر العالمین حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اکثر ما تلج به امت النار الاجوفان البطن والفرج. فرمودند اون چیزی که به خاطر آن بیشتر امت من جهنم میروند، اون چیزی که به خاطر آن بیشتر امت من جهنم میروند، وارد جهنم میشوند، چیه؟ دو چیز تو خالیه. دو چیز تو خالی. یکی شکم، یکی شکم، یکم فرج. یکی شکم، یکم شرمگاه. یکی شکم. بله. اکثر ما تلج به امتی النار الاجوفان. اون چیزی که سبب میشه از همه بیشتر مردم جهنمی، مسلمان ها جهنمی بشه چیه؟ یکی شکم، یکم شرمگاه. مردم لقمه حرام میخورن، حق همدیگر را میخورن. بله. و یکی هم این که چی میشه؟ بله، پاکدامنی را حفظ نمیکنن، پاکدامنی را مراعات نمیکنن. گناه مثلا لواط، گناه زنا، گناهان مثلا لمس کردن به حرام، اینا، صحبت کردن شهوت آمیز با زنهای نامحرم، بله، اینها را مرتکب میشوند. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من بر سه چیز بر امت خود میترسم بعد از خودم. بر سه چیز بعد از خودم بر امتم حراسان هستم. الضلالة بعد المعرفه. یکی اینه که من به همگی حق را گفتم، حق را بشناسند و بفهمند و بعدم قبول نکنند، راه گمراهی برند. و مضلات الفتن. و مضلات الفتن. دومیش چیه؟ اینه که فتنه های بیاید که اهل مردمان در اون گمراه بشوند. این انقلاب ایران یک فتنه عظیمی بود که مردم ها را گمراه کرد. حوزه جهلیه یک فتنه عظیمیه. مرکز تصوف کجاست در بین شیعه؟ حوزه جهلیه. مرکز فلسفه کجاست؟ حوزه جهلیه. مرکز ولایت فقیه کجاست؟ حوزه جهلیه. مرکز، خدمت شما عرض کنم، بطریگری و عمریگری و وهابیگری در لباس تشیع کجاست؟ حوزه جهلیه. مرکز اجتهاد و تقلید کفرآمیز کجاست؟ حوزه جهلیه. درسته؟ این مضلات الفتن دیگه. مضلات الفتن. بله. و شهوت البطن. بله. و شهوت البطن والفرج. و شهوت شکم و شهوت فرج. این من از اینا میترسم. خیلی خب، یک حدیث دیگر میخوانم دیگه. آقا بوزر آماده باش. تلگرام شما آماده باشید که تلفن ها رو بگیرید. مولای ما امام محمد باقر علیه السلام فرمودند ما من عبادت افضل من عفت بطن و فرج. هیچ عبادتی بالاتر از این نیست که انسان لقمه حلال همیشه بخورد، برای اولادش لقمه حلال بیاورد. درسته؟ و بعد اینکه روابط نامشروع نداشته باشه، پاک دامن باشه، عفت داشته باشه، مرد زن پاک. از تمام عبادت ها این بالاتره. از تمام عبادت ها ثواب این بیشتره. خب عزیزان، الله انشاءالله خداوند متعال به حق اهل بیت طاهرین علیهم السلام ما و شما را از اهل ورع و تقوا قرار بده. اهل ورع این که از خدا بترسیم. اهل تقوا اینه که از عذاب الهی خودمان را چیکار کنیم؟ خودمان را نگه بداریم. خدا ما را کاری نکنیم که مستحق عذاب الهی بشیم. و دیگر این که عفت شکم داشته باشیم، یعنی لقمه حلال بخوریم، لقمه حرام نخوریم. بله. و دیگر این که پاک دامنی را حفظ کنیم، که نوابط نامشروع نداشته باشیم. این چیه؟ این امر اهل بیت علیهم السلام